سلام، به چنل من خوش اومدین. اینجا کوئل اپلایه و ما امروز قرار در مورد موضوع بسیار مهم در این هوای جذاب حرف بزنیم و اون موضوع چیزی نیست جز این که چجوری خوب پرزنت بکنیم و چجوری خوب مصاحبه بکنیم. یه نکته خیلی مهم که باید بدونین اینه که یک مسئله معروفی هست میگه که تو اگر حتی یک جنس مسخره‌ای داشته باشی میتونی اونو به خوبی پرزنت کنی و بفروشی، ولی اگر یک جنس خیلی خوبی داشته باشی و بعد پرزنتش کنی هیچ وقت موفق به فروشش نمیشی. حالا من باور دارم که همه شما خوبین و میخوام بهتون بگم که چجوری میتونین این خوب بودنتون رو خوب پرزنت کنین و همه موقعیت‌های تحصیلی رو برای خودتون کنین. بیاین بریم. بچه‌ها ببینین، فرض رو برای میذاریم شما یک مصاحبه یا اسکایپی گرفتین از یک استادی در یک موقعیت تحصیلی، میخواین بریم و خودتون و کارتون رو پرزنت بکنین. اوکی. حالا اینجا مسئله که مطرحه اینه که یکی میاد میگه من زبانم ضعیفه، یکی میاد میگه من کار تحقیقاتی ندارم، یکی میاد میگه من فیلدم به فیلد این استاد نمیخوره. امروز میخوام همه اینا رو بهتون بگم که چجوری کاور کنین، چجوری مسلط و با اعتماد به نفس ظاهر بشین که جوری که استاد در انتها بگه You really impressed me. And این دقیقاً جمله‌ای بود که من بارها و بارها تو مصاحبه‌های مختلف شنیدم. قبل از هر چیزی بگم که من تقریباً تو پروسه پذیرش تحصیلیم، چه اون موقعی که تو ایران بودم چه بعدش که اومدم دانشگاهمو عوض کردم و حالا داستان‌ها داره، بالغ بر حول و حوش 15 تا مصاحبه تحصیلی رفتم و اگر نخوام دروغ بگم از این 15 تا 13 تاش به من پذیرش تحصیلی دادن. آیا من خیلی آدم خفنیم؟ نمیدونم قضاوت با شما، ولی چیزی که خودم بیشتر فکر میکنم اینه که من بلدم چجوری پرزنت بکنم خودم و بلدم به قول این مارکتی ها چجوری سل کنم و امروز میخوام اینو به شما بگم که شما هم یاد بگیرین و این کار بکنین. خب بریم سراغ اولین نکته. خب کیس اول، اگه زبانتون ضعیفه، زبان ضعیف توی اسکایپ یا مصاحبه به دو بخش شخصی میشه. یکی نمیتونم اسپیکینگ خوب کار کنم، دومیش اینه لیسنینگ، نشیدم چی گفت، نشیدم چی پرسید، چی کار کنم. اسپیکینگ خب با تمرین، ببین تو کلا 10 دقیقه 15 دقیقه میخوای صحبت کنی، اونو تمرین کن، 10 بار ارائه بده، 10 بار خودت رو ریکورد کن، ببین تا اسپیکینگ ارائه‌ای که میخوای بدی اوکی باشه. اما یه تکنیک دارم واسه لیسنینگ داری ارائه میدی نمیشنوی چی میگه، نگو sorry but I didn't get you، نه اینا رو نگو. خب شروع کن اولین کلمه‌ای که از اون استاد شنیدی که از تو پرسید و یک کلمه رو دیتکت کردی و به ذهنت رسید، کما اینکه سوال کامل متوجه نشدی، با اعتماد به نفس شروع کن صحبت کردن. تهش اینه، آخرش میگه که مثلا متشکرم بابت صحبتات و توضیحاتت، اما این دقیقاً پوینت من نبود، من اینو پرسیده بودم. این خیلی بهتره تا اینکه توی مصاحبه 10-15 دقیقه‌ای 10 بار هی بخوای بگی که sorry I didn't hear you مثلا can you repeat اول اینا که نباید بگی. حالا اینا بخش زبانش، من با زبانش کاری ندارم که اصطلاحات و اکسپرشن هایی که باید استفاده کنی، ولی منظورم چیه؟ منظورم اینه مسلط باش. ببین استرس تو چیزی رو خراب نمیکنه. خب تو قراره بری ارائه بدی، حالا یا میخواد یا نمیخواد بعد سرت، یعنی به داستان این شکلی نگاه کن. اولا دوباره که اگه استرس داری، استرس کمک کننده نیست، مخربه. پس توی لیسنینگ نکته چیه؟ اینه که اگر یه چیزی رو نشنیدی، برای اینکه خودت آدم مسلطی نشون بدی، برای اینکه خودت آدم ضعیفی نشون ندی، شروع می‌کنی در مورد یک موضوع کاملا صحبت کردن. در انتها ممکنه بگی که خیلی ممنونم این اون نبود و یه سوال دیگه ای بپرسه. پس این برای اونایی که زبانشون ضعیفه. بریم سراغ نکته بعدی. خب نکته سوم و آخر رو بگم، بعد برم سمت سوالایی که توی اسکایپ میپرسن. اوکی. نکته سوم اینه که شما فیلد یه چیز دیگه است، داری میری توی فیلد دیگه با یه استاد دیگه‌ای بهت ایمیل زده که آقا مثلا حالا بیا مصاحبه با هم داشته باشیم، ولی تو فیلدی که تو مستر کار کردی اصلا یه چیز دیگه است. اینجا چی کار می‌کنی؟ خدای من اصلا یه چیز دیگه کار کردم، حالا برم در مورد چی صحبت کنم؟ اینجا تو باز اون اعتماد به نفس، تو 2 تا مقاله از مقاله‌های اون خانم یا آقای استاد میخونی، بعد میگی آقا من خیلی علاقه پیدا کردم به فیلدهای بین رشته‌ای، مثلا خودم اینو کار کردم، پیپرهای شما رو خوندم، خیلی منو
کنجکاو کرد، خیلی برای من مثلا جذاب بود. من برای همین با شما اسکایپ گرفتم که میبینم اینی اپورتونیتی هست که من بهش اینترست باشم، چون برای من خیلی مهمه در واقع توی این فیلد جدیدی که دارم وارد میشم اینترست باشم، چون من اصلا از سر علاقه دارم این انتخاب میکنم. یعنی بچه هایی که دارین میرین با یه استاد دیگه ای که در واقع توی فیلد شما نبوده مصاحبه کنین، خب این که میری مثلا میگه من اوکیم، با همه چی اوکیم، من فیلدم یه چیز دیگه بوده، الان با هر چیزی که تو به من پذیرش بدی اوکیم، اون که خب میفهمه تو برای چی داری میای دیگه، یعنی میدونه داری فقط به هر قیمتی میای. ولی به اصطلاح خودتو از تنگ و تا ننداز. اگه داری اینقدر تغییر رشته کار میکنی، وقتی داری باهاشون صحبت میکنی خیلی مسلط میگه آقا من چند تا مقاله در مورد خوندم، از اونجایی که مثلا به پی اچ دی یا مستر علاقه هم دارم، خیلی برام جالب بود که فیلد تحقیقاتیمو توی این موضوع ادامه بدم و صحبت با شما یه فرصت بسیار استثنایی برای من فراهم کرد که بیشتر از شما کیواژه بگیرم و در مورد اینترستم سرچ کنم و کنجکاو باشم و شاید حتی بتونم این رو به عنوان یک مستر انتخاب کنم، به عنوان یک دکترا انتخاب کنم. و فکر کن این چقدر اون استاد تحت تاثیر قرار میده که این واقعا به عنوان علاقه میخواد بیاد پی اچ دی بخونه، میخواد ببینه به این علاقه داره یا نه، تا اینکه بری بگی که من مثلا خاک کار کردم، مثلا عمره خاک کار کردم، حالا تو عمره آبی به ما هم اسکایپ دادی، من اوکیم، من هستم 50% محل. خب اینم از این. حالا بریم آخریش سوالایی که توی اسکایپ میپرسن با هم مرور کنیم. قبل از اینکه برم سراغ سوالایی که توی اسکایپ میپرسن و پرتکراره و خودم میگم توی اون 10-15 تا اسکایپ هایی که رفتم همشون پرسیدن، سابسکرایب، معرفی به دوستان، فالو پیج اینستاگرام و این زنگوله اینجا واقعا یادت نره دیگه. خب بریم سراغ این که چه سوالهایی میپرسم. ببین بچه‌ها، این اولش که مثلا در مورد خودت بگو چیکار کردی، اینا که عادیه، یعنی تو میگی من مستر خوندم، اینه جی پی ای ام اینه، روی این فیلد کار کردم، یعنی تا اینجا که ما چالش با هم دیگه نداریم و بدیهی ترین سوالی که توی یک اسکایپ از شما میپرسم. خب ولی سوالی که جذاب تر میتونه باشه چیه؟ مثلا من یادم میاد یکیشون از من پرسید که 5 سال دیگه خودتو کجا میبینی؟ و بعد من اون لحظه، همین استاد قبلی من بود، شاید باورتون نشه، گفتم که خیلی مسلط، گفتم خودم رو توی کنفرانس بسیار بزرگ میبینم and I can really imagine what I wear. یعنی حتی بهش گفتم که میتونم تصور کنم چی پوشیدم. به عنوان خانوم برام همیشه مهمه که کجا چی بپوشم. گفتم میتونم تصور کنم چی پوشیدم، دارم پرزنت میکنم و همه مردم ایمپرس شدن به خاطر چیزی که من دارم ارائه میدم. اولین باری بود که این سوال از من پرسید و من هیچ وقت، باور کنید، هیچ وقت از قبل از مصاحبه فکر نمی‌کردم که چه سوالایی از قرار بپرسه. فقط با اعتماد به نفس میرفتم توی جلسه اسکایپ. پس یه سوال اینه که خودتو 5 سال دیگه کجا می‌بینی؟ توی اون فیلدی ببین لطفاً خودتو که داری براش کار میکنی. یعنی اگه داری مثلا یه مصاحبه کاری میگیری، خب توی کار داری پیشرفت میکنی. اگه داری مصاحبه تحصیلی میگیری، مثلا میتونی بگی آقا من پروفسور شدم، من توی کنفرانسی هستم دارم ارائه میدم، مثلا من پی اچ دیمو تموم کردم، نیچر چاپ کردم، یه همچین چیزهایی که اون استاده مثلا بگه اوکی. پس یک سوال اینه. یه سوال دیگه، بزرگترین نقطه ضعف خودت چیه؟ این سوال خیلی سوال جالبی بود. وقتی از من پرسیدن، یعنی اما از من پرسیدن روی پرسونال لایفت بزرگترین نقطه ضعفت چیه، هم روی اکادمیک لایفت. و من واقعیت اینجا که فکر کردم، یعنی روی پرسونال لایفم با تونستم بگم، و رو اکادمیکم اینجوری بودم که نه من خیلی خوبم، من مثلا فلانم و اینها. و خیلی برام سخت بود تو اون لحظه یه نقطه ضعف در مورد اکادمیک لایفم بگم، که در انتها گفتم که من احساس میکنم که عجولم، آدم عجولیم، آدمیم که دوست دارم زودتر به نتیجه برسم و این باعث میشه که دقت من روی جزئیات کم بشه و شاید این به عنوان یک نقطه ضعف برای من شناسایی بشه. سوال بعدی، بزرگترین نقطه قوتت چیه؟ مخالف اون توی ریسرچ. مثلا فکر میکنی آدمی هستی که سرچش خوبه، آدمی هستی که پروگرامر، آدمی هستی که خیلی آیدیا محور، چی؟ اینم بسته به خودتون، میتونین براش آماده باشین که چه جوابی بدین. حالا من جوابم این بود که من خیلی آدم انتزاعی و آیدیا محوری هستم و میتونم آیدیا ایجاد کنم، کما اینکه اصلا نتونم اجراش کنم، ولی میتونم آیدیا رو ایجاد کنم. خب بریم سراغ سوال بعد. خب سوال بعدی که از شما میپرسن اینه که آیا موضوع خاصی در نظر داری برای پی اچ دی انجام دادنت؟
و تو اینجا یکم اینجوری که اگه بگم موضوع خاصی در نظر دارم ممکنه منو برای پروژه که داره نگیره، اگه نگم ممکنه بگم این کیه همینجوری میخواد پاشه بیاد موضوع رو مثلا انجام بده. حالا من یه تیپ به شما میگم، اگه آمریکا کانادا داری میای خیلی سخت نگیر به خودت، یعنی میتونی یه چیزی کلی بگی آره مثلا تو این هیته ولی اوپن هم تو هر چیز دیگه‌ای که میخوایم انجام بدیم. استرالیا داری میری، آره استرالیاشون کلا پروپوزال محور و اینها، تو باید با توجه به اون پروپوزالی که اونا تعریف کردن صحبت کنی، بگی آره من خیلی هم اینترستدم، دقیقاً میخوام همین کارو کنم، خیلی برام جالبه که من میخوام این کارو کنم، شما هم همچین پروژه‌ای دارین و بیایم با هم کار کنیم. اما اگه داری آمریکا و کانادا میای باز یکم دستت بازتره، به این معنی که میتونی اون ریسرچ اینترستی که استاد زده توی وبسایت خودش رو در نظر بگیری، بگی آره من توی این فیلد دوست دارم کار بکنم، اما بازم اوپنم موضوعاتی که نه رو هر موضوعاتی. خب یعنی وقتی میگی اوپنم اینجوری نباشه که باز من هستم 50% محل شما اوکی منو بگیر، تو رو خدا منو بگیر. خب از این کارا نکنین لطفا. هر چقدر با اعتماد به نفس تر و اینجوری باشین که من به هر قیمتی نمیام تو لب تو کار کنم، اون استاد براتون یعنی اون استاد شما براش جذاب‌تر میشین که شما رو بگیره، نه به لحاظ اینکه تاکسیک بازی روابط ایرانی که مثلا میگن محلده و فلان و اینا. منظورم نیست، منظورم اینه که وقتی شما میگی آقا من یه فیلد خاصی دارم، من میخوام روی این فیلد کار کنم و علاقه برای من مهمه، استاد میفهمه تو بیای تو لبش قرار نیست دراپ کنی، قرار نیست مستر اوت کنی و این براش مهمه دیگه، داره شما سرمایه گذاری میکنه. پس سوال بعدی هم اینه، پروژه داری یا میخوای روی پروژه کار کنی؟ به انتهای مصاحبه میرسیم. اینجا معمولا استاد از شما میپرسن که اوکی سوال خاصی داری از جانب خودت که مطرح کنی، چیزی هست که بخوای در موردش بیشتر بدونی، سوالی بپرسی. نه اینجا نگو من اوکیم، باز میدونی کلا نگو من اوکیم. خب پس اینجا دوباره باید سوال بپرسی، مثلا انتظارت از یک دانشجو مستر یا پی اچ دی خوب چیه؟ چه اچیومنت هایی باید در هر سال به نظر شما بهش برسه؟ اینا حتما بپرس، به خاطر اینکه اینجا اصلا برات تعیین میکنه که اون استاد تاکسیکی هست یا نیست. خب پس حتما وقتی مرحله اینجا رسید ازش بپرس که آقا انتظارت از یک ایدیال استودنت از مستر اور از پی اچ دی ایچ ایر چیه؟ خب پس این سوالی که بعد بپرس. سوال دومی که ازش میپرسی، امکان کلابریشن بین مثلا دانشگاه مختلف، سوپروایزر گرفتن، همکاری با دانشجوهای دیگه وجود داره توی لب شما یا وجود نداره توی لب شما؟ امکان کنفرانس رفتن وجود داره یا وجود نداره توی لب شما؟ چه مهارت هایی رو فکر میکنین من اگر یاد بگیرم باعث میشه که توی این پوزیشن خودم رو بهتر ثابت کنم، بهتر آدم پتانسیلی باشم؟ اصلا اینا رو بپرسی. اون استاد امکان نداره تو رو نگیره، من اینجا خط نشون بپرسی اینا رو. و چون دیگه تایم ویدیو طولانی میشه، هنوزم کلی چیز هست در مورد اینکه چجوری خودتو سل کنی. اگر این ویدیو رو دوست داشتین کامنت بذارین، شیر کنین، یوتیوب، اینستاگرام به همین نیم کوئل اپلای، سابسکرایب کنید، فالو کنید. ویدیوهای بعدی هم میذارم. خیلی دوستتون دارم، امیدوارم که این ویدیو به کارتون بیاد. خداحافظ.